سلام خدا سلام بر شبتان بخیر. امروز سه‌شنبه 14 جوزا 1398 خورشیدی است که برابر می شود با 4 جون 2019 میلادی. با مجموعه خبری ساعت 8 شب آریانا نیوز آریانا خوش آمدید. سرخط مهمترین خبرها. قرار رهایی نزدیک به 900 طالب از سوی رئیس جمهور. نن در افغانستان اولس خبری که اتیا یان کلاسیک د اختر په احترام باندې او د ولس انتقاد از مستقل نبودن گروه طالبان در تصمیم گیری ها. جون پزای د جګړې دوام او د بیګنا افغانانو وژل د افغانستان له ملت سره ښکاره دښمنی او پردیو ته خدمت کول. و سرمای شدید و یخ بندان در استرالیا. مشروع خبرها و عید هم بر همه شما مبارک. رئیس جمهور غنی نزدیک به 900 زندانی طالب را از بند رها می کند. رئیس جمهور امروز پس از ادای نماز عید تاکید کرد که اعلام رهایی 175 زندانی طالب در جرگه مشورتی صلح مورد استقبال قرار گرفت و اکنون به احترام عید نزدیک به 900 زندانی طالب رها خواهند شد. رئیس جمهور از آغاز کار روی عملی سازی قطعنامه لوی جرگه مشورتی صلح به شکل جدی خبر می دهد. رئیس جمهور غنی امروز پس از ادای نماز عید در جمع خبرنگاران از رهایی 877 طالب در آینده نزدیک خبر داد. رئیس جمهور غنی تاکید میکند که اعلام رهایی 175 طالب در جرگه مشورتی سال مورد استقبال نمایندگان قرار گرفت و آنان خانه رهایی شمار زیاد زندانیان شدند. به گفته رئیس جمهور به منظور احترام به این خواست و عید فطر 877 زندانی طالب را رها خواهد کرد. اوست جزا قانون تعدیل سوی ولس مشری دا صلاحیت لري چې یو قسمت بندونه چې په خوا د بخل وړ نه و عفه کړي. نو په دې اساس نن د افغانستان ولس د خبرې چې 378 بندیان خلاصیږي د اختر په احترام باندې او د ولس د غوښتنې په اساس باندې. رئیس جمهور غنی همچنان از آغاز کار روی عملی شدن تمامی فیصله های لوی جرگه مشورتی صلح سخن می زند. در افغانستان تاریخی لوی جرگه در افغانستان نظام تا یا تگلار تا این کرد. در تگلار عملی کول در دولت وظیفه ده او کار به هر و برخو در تنامه بانده تو جدی توگه شروع سوی. رئیس جمهور غنی می‌افزاید که دعوت نخست وزیر پاکستان برای سفر به این کشور را پذیرفته و در ششم ماه سرطان به این کشور می‌رود. تدبیر، تعامل و تفکر منسجم به کار است که یک صفحه نو تاریخی باز شود. نه زود ناامید شده می‌تانیم، نه زود بسیار امیدوار شده. با دقت باید پیش برویم که به یک نقشه را برسیم که عملی باشه و جهات تطبیقیش مورد اعتماد متقابله و مورد اعتماد ملت افغانستان و ملت پاکستان باشه. این در حال است که گروه طالبان فیصله های جرگه مشورتی صلح را رد کرده و رهبر این گروه در پیام ایدیش تاکید بر ادامه جنگ در برابر نیروهای افغان کرده است. مشاور شورای امنیت ملی میگوید که طالبان در روند صلح مستقلانه تصمیم گرفته نمیتوانند. حمدالله محب تاکید میورزد که تاکید این گروه بر دوام جنگ دشمنی با مردم و خدمت برای بیگانگان است. و گفته او تنها دریچه صلح پایدار حاضر شدن طالبان به مذاکرات بین الافغانی است. همزمان با این منابع نزدیک به طالبان میگویند که قرار است چند روز پس از عید دوره هفتم مذاکرات آمریکا و طالبان در دوحه آغاز شود و این بار دو طرف تصمیم نهایی سازی زمانبندی خروج نظامیان خارجی از افغانستان و تضمین های ضد هراس افغانی را دارند. باعث حیات گزارش می دهد. عکس سال گذشته طالبان دست کم تنها برای روزهای عید هم اعلام آتش بس نکردند. ادامه جنگ و نگفتن گروه طالبان به مذاکرات بین الافغانی با حکومت شورای امنیت ملی را ناراحت کرده است. حمدالله محب
مشاور شورای امنیت ملی میگوید که طالبان در روند گفتگوهای صلح مستقلانه تصمیم گرفته نمیتوانند. اصول ایز ژوند پر ځای د جګړې دوام او د بیگونه افغانانو وژل د افغانستان له ملت سره ښکاره دښمنی او پردیو ته خدمت کول دي. موږ همیشه تلپاتې سولې ته د رسیدلو او د بین الافغاني خبرو لپاره پر طالبانو غږ کړی دی. طالبان چشم انداز مذاکره با حکومت را ندارند، اما آمادگی ها برای برگزاری دور هفتم مذاکرات بین نمایندگان این گروه با نمایندگان آمریکا در دوحه گرفته شده است. به گفته منابع قرار است دور هفتم گفتگوها در ادامه سفرهای زلمه خلیلزاد پس از عید برگزار شود. تمه ده چې د اختر نه څو ورځې وروسته وم پړاو خبرې په قطر کې شروع سي، او هیله ده او تمه ده چې د بهرنیانو مهالویش باندې به که مشکلات نه و توافق د طالبان او امریکایان سره ورسیږي. برخی سیاستگران اما با روشی که زلمه خلیلزاد مذاکرات را با طالبان پیش میبرد مخالفند، چرا که به باور آنان مذاکرات عقب درهای بسته بدون حضور نمایندگان افغانستان نمیتواند به تنهایی نقشی راه برای پایان منازعه افغانستان ترسیم کند. وشای آقای خلیلزاد به نیابت ایالات متحده آمریکا قابل تقدیر است، اما مطمئن نمی رقم که تقریبا ماها میشه که نتیجه نداره. من زیاد توقع ندارم که با همین روش بتونه که نتیجه بده. زلمه خلیلزاد گفته که پیشرفت های تا اینجای کار روی صلح افغانستان وجود داشته، اما آقای خلیلزاد توافق روی خروج نظامیان خارجی از افغانستان و تضمین های ضد حراس افغانی را وابسته به تفاهم طالبان روی آتش بس و آغاز مذاکرات همه شمول بین الافغانی ساخته است. باشندگان کابل روز نخست عید فطر را در فضای صلح و بدون کدام رویداد امنیتی سپری کردند. آنان میگویند که اگر صلح و ثبات در کشور تامین شود، برگزاری جشن‌های عنعنوی بیشتر زیبا میشوند. این باشندگان خواهان تامین صلح دائمی در کشورند و از طرفهای درگیر جنگ میخواهند تا به جنگ خاتمه داده و صلح را پیشه کنند. در اینجا در نقطه از شهر کابل خانواده ها و باشندگان آمدند و از روز نخست عید تجلیل می کنند. این دو کودک همراه با خانواده از عید گرامی داشت می کنند. آنان می گویند که تامین صلح در کشور بزرگترین آرزویشان است. صلح پایدار می خواهیم که در افغانستان ما صلح بیاید که پایدار باشه. سلام، مثل بهار گل شکوفه داره، بوی قشنگ دوستی امرای خود میاره. خانواده ها نیز تاکید بر این دارند که تامین صلح در کشور یگانه خواست مردم می باشد. صلح به تجلیل مستی و میله بر تمام مردم ما مهم است، چون مردم ما زیاد غم دیده و رنگ دیده هستند. باشندگان کابل می گویند که اگر صلح و ثبات در کشور تامین باشد، جشن های دینی و فرهنگی را با شکوه تر بزرگ داشت خواهند کرد. عید جشن مسلمان هاست، در سراسر کشورهای اسلامی تجلیل میشه و همه مسلمان ها به این سعیم هستند و به این خوشی همه خود شریک میدانند. امروز واقعا ما خوشحال هستیم و شکل مسالمت حامیز و صلح و ثبات ما عید بخیر آغاز کرد. صلح باشد در افغانستان یک خوب بزر عمل نیک است، لگه تاکه انفجار، انتحار، قتل و قتال و هر روز میبینیم. برخی فعالان مدنی نیز تاکید بر این دارند که طرف های درگیر باید به یک صلح بدون قید و شرط لبیک بگویند. دلته یو څو مېرمنې د سړک په سر او څو کیلومتری کې د ارګ ناستې دي. دغوی ته خپله حکومت قناد نشي ورکولی. آیا طالب چې دا اولس اتلس کاله جنګېدل هغې ته قناد ورکولی شي؟ اصلا نه. دا د سولې پروسه چې کومه روانه ده، خدای دې وکړي چې یوه ښه پایله ولري. صلح واژه‌ای که هر جوان، بزرگسال، کودک و بالاخره همه افغانها سال است که آن را زمزمه دارند و برای آمدن آن امیدوارند. رئیس جمهور غنی نامزدان انتخابات ریاست جمهوری را به مذاکرات انتخاباتی فرا می‌خواند. آقای غنی می‌گوید که نامزدان باید با او مذاکره کنند و در نتیجه همه روی اصول اخلاقی انتخابات به توافق برسند تا به گفته رئیس جمهور زمینه انتخابات مؤثر و شفاف مساعد شود. رئیس اجرایی هم بر فراهم آوری فرصت‌های برابر به همه نامزدان ریاست جمهوری در میدان انتخابات تاکید می‌ورزد و می‌گوید باید جلو استفاده از امکانات دولتی در کارزارهای انتخاباتی و سوء استفاده از منابع ملی گرفته شود. باعث حیات با جزئیات بیشتر. حضور رئیس جمهور غنی در ارگ پس از اول جوزا کامل نامزدان انتخابات ریاست جمهوری را
به شدت تلخ ساخته. به ویژه وقتی که آقای غنی این روزها به تغییر و تبدیلی کرسی های بلند حکومتی پرداخته است. نامزدان میگویند که گزینش های اخیر از سوی رئیس جمهور به هدف دریافت پشتیبانی های انتخاباتی صورت میگیرد. اما رئیس جمهور غنی نامزدان ریاست جمهوری را به مذاکرات انتخاباتی فرا میخواند تا به گفته او همه نامزدان روی کارشیوه اصول اخلاقی انتخابات به توافق برسند. زله د ولسمشری له ټولو کاندیدان غوښتنه کوم چې ما سره کینی چې د انتخاباتو په اخلاقي اصولو باندې موافقتنامه ته ورسیږو او موافقت ورسیږو. برخی نامزدان ریاست جمهوری مذاکره با حکومت و شکلگیری اجماع روی چگونگی برگزاری انتخابات و قاعده هایی که رهبران حکومت نتوانند از امکانات دولتی در انتخابات بهره گیری کنند را یک نیاز می دانند. حکومت بعد از اول جوزا بعد با سیاسون افغانستان به یک اجماع برسه که بعد از اول جوزا به چه شکل پروسه انتخابات پیش بره، آمادگی انتخابات پیش بره. اگر این کار نکنه خودش مسئولیت یک بحران باید داشته باشه. رئیس جویی در پیام دیش هم گفته که فرصت ها در میدان انتخاباتی باید برای همه نامزدان انتخابات ریاست جمهوری مساویانه باشد و جلو بهره‌گیری از امکانات دولتی در کارزارهای انتخاباتی گرفته شود. اما از دید برخ دسته های انتخاباتی تنها شکلگیری داره موقت تا برگزاری انتخابات راه حل است. رئیس جمهور باید واگذار کنه حکومت به یک حکومت موقتی که الا سرنوشت انتخابات که انتخابات به چه وقت میشه. برخ دسته های انتخاباتی برای راه اندازی اعتراض های گسترده پس از عید نیز آمادگی گرفتند تا حکومت را به چالش بکشند. با دعای شکلگیری اداره سرپرست آنچه که از دید ارگ کودتا در برابر نظام است. ده‌ها دکان در پی یک آتش سوزی در دو مارکت میوه خشک مندوی کابل سوختند. این آتش سوزی ساعت‌ها ادامه پیدا کرد و سرانجام نیروهای آتش نشانی توانستند آن را خاموش کنند. دکانداران دلیل این آتش سوزی را شورتی برق عنوان کرده می‌افزایند که دیر رسیدن نیروهای آتش نشانی باعث طولانی شدن آتش سوزی شد. این مارکت میوه خشک است که در نخستین روز عید به دلیل شورتی برق آتش گرفت و آتش به اکثر دکان‌ها سرایت کرد. آتش دو مارکت را بلعید و دو دکان در آن سوختند و میلیون ها افغانی نیز به دکانداران خساره وارد شد. مال زیاد داشتند که شواهی بود که کلگی مال داشت، پیسه نقد داشت، هر چیز بود داخل دکان خو عریق شدن بیچاره کلش تباه تباه شدن. دری اتیا یا پنځه اتیا دکان نو ندی پار دکان که دا یا ولک ډالر او شپږ هزار او څلوېښ هزار ډالر مالونه سیوی دی وچه میوه ده. والی کابل میگوید که نیروهای آتش نشانی به زودی به محل رسیدند اما غیر معیاری بودن ساخت و ساز در مندوی کابل باعث شد تا آتش دیرتر خاموش ساخته شود. برای کسایی که دکاندار است برای زنا هم تسلیت میگیم، هم همکارشان هستیم، در این غمشان، در این جگرخونیشان شریک هستیم متاسفانه در این روزی. ولی اکثر این علتشان همو ساخت سازای غیر معیاری است. این بار نخست نیست که آتش سوزی در مندوی کابل صورت میگیرد بلکه پیش از این نیز ده‌ها دکان در چنین حوادث سوخته است. به گفته مسئولان در سکتور خصوصی حکومت هیچ توجه و حمایت پس از آتش سوزی از بازرگانان و دکانداران ندارد. خبر از آریانا نیوز دنبال کنید در آریانا وقفه کوتاه. شماره از نامزدان معترض انتخابات مجلس نمایندگان در روز نخست عید هم به اعتراضشان در نزدیک ارگ و سپیدار ادامه دادند. با آنکه از اعتراضشان 50 روز میگذرد اما از کم توجهی حکومت شکایت دارند و هشدار میدهند تا زمانی که به خواستهایشان رسیدگی نشود به اعتراضاتشان ادامه میدهند. نامزدان معترض انتخابات مجلس نمایندگان پس از 50 روز با برپا کردن چادر اعتراض در نزدیک ارگ و سپیدار لباس سفید شبیه کفن بر تن کرده به دروازه ارگ رفتند، اما میگویند بر دادخواهی آنان ارگ اجازه ورود نداد. دا زمان در اینجا میشینیم که ما در تاریخ ثابت کنیم که بی‌عدالت ترین حکومت در تاریخ افغانستانی حکومت بود که 11 خانومی که از 11 ولایت آمدند اینا قناعت دادن نتونستن.
این نامزدان معترض از ریاست جمهوری خواهان ایجاد دادگاه ویژه برای رسیدگی به پرونده هایشانند و هشدار می دهند در صورتی که به خواستهایشان رسیدگی نشود به اعتراضاتشان ادامه خواهند داد. ما میخوایم مرگ دموکراسی را در افغانستان شاهد نباشیم. حکومت مردم سالاری باید باشه. باید نمایندهای واقعی مردم بیاین. ما خواهان ایجاد محکمه خاص هستیم. محکمه را ایجاد کنند تا اسناد ما بررسی شود. این در حالی است که کمیسیون مستقل انتخابات پس از 6 ماه نتایج نهایی تمامی ولایت‌های کشور را اعلام کرد که این اعلام مورد قبول بسیاری از نامزدان انتخابات مجلس نمایندگان نبوده است. پس از وقفه کوتاه بیننده خبرهای خارجی باشید. و خبر اقتصادی خوش آمدید. بیکاری در کشور باعث شده است تا جوانان با مشکلات اقتصادی زیادی روبرو شوند. برخی بانوان در مرکز کشور برای نجات از بیکاری مصروف و آموزش‌های حرفه‌ای هستند. آنها در یک مرکز حرفه‌ای مصروف ساخت کاوچ، تخت خواب و برخی وسایل دیگر منزلند. این بانوان تاکید دارند که از این طریق می‌خواهند تا خود و خانواده‌هایشان را از بحران اقتصادی نجات دهند. این مرکزی است که در آن ده‌ها دختر مصروف ساخت وسایل چوبی مانند کاوچ، تخت خواب و برخی وسایل دیگر منزل اند. این بانوان می خواهند تا از این طریق چالش های اقتصادیشان را حل کنند. آنان در نخست در روی کاغذ آموزش می بینند و سپس کار عملی روی چوب را آغاز می کنند. هر بانو یک سال در این بخش ها آموزش می بیند. ما در فرنیچر، مبل و فرنیچر، دروازه، چوکی یا هر چیزایی که مثلا بخاطر دیکور و دیزاین می باشه زیادتر استفاده میشه و بازار خوب است، بازار هم داره تا حد زمینی اقتصادی رو بر ما معیا میسازه و زمینی کاری را تنها به منه که به امثال ما دیگه دخترام میتونم همچی کارگاه بسازم و هم برشان حرفه را یاد بتونم هم میتونم که اقتصاد خود را تامین بکنم. این بانو فرشته نام دارد که وسایل دست ساز خود را این گونه تشریح میکند. یا هم یک چراغدانی، یعنی چراغ مطالعه می باشه که گروپشون هم روشن میشه و میتونیم از این قسم بسیار گوناگون استفاده کنیم. میتر با قلم های خود را اینجا بگذاریم. قلم ها داری که داشته بشه قلمدانی است و در این قسمتشون میتونیم موبایل خود را بگذاریم و یا از دیزاین های نورستانی است کار شده. مسئولان در این مرکز میگویند که این کارگاه آموزشی را به ولایت های دیگر نیز گسترش میدهند و بانوان را پس از آموزش در کارخانه های مربوط به خود یا دیگر کارخانه ها به کار میگمارند. در مجموع 440 نفر، 220 نفر طبقه اوناس و 220 نفر طبقه ذکور در بخش هنر چوب و مبل فرنیچر ما شاگرد آموزش میدیم. بانوانی که در این مرکز کار میکنند میافزایند که از این طریق میتوانند در اقتصاد خانواده خود به گونه جدی کمک شوند و جوانان دیگر نیز باید مشغول آموزش های حرفه‌ای شوند. توجه کنید بنر شما را از اثر خارجی در برابر پلافونی در بازارهای کابل. یک دلار آمریکایی 79.60 پول، یک یورو 88.50 پول، یک درهم امارات 21.50 پول. هزار تومان ایرانی 5.90 پول، هزار روپیه پاکستانی 538 افغانی و هزار روپیه هندی 1120 افغانی. پس از وقفه کوتاه چون بیننده خبرهای ورزشی باشید. برای دوتای ورزشی خوش آمدید. نخستین تمرین تیم ملی فوتبال افغانستان برای مساف با تیم ملی فوتبال تاجیکستان در شهر دوشنبه آغاز شد. ملی پوشان فوتبال کشور جمعه همین هفته در یک بازی دوستانه به مساف تیم ملی فوتبال تاجیکستان میزبان می روند. رشاد مشعل گزارش می دهد. وضعیت های کابل و چند شهر دیگر کشور. کابل
نیم آفتابی بلندترین درجه حرارت 26، پایین‌ترین 14، هرات آفتابی بلندترین درجه حرارت 32، پایین‌ترین 19، مزار شریف نیم آفتابی بلندترین درجه حرارت 32، پایین‌ترین 21، جلال آباد آفتابی بلندترین درجه حرارت 35، پایین‌ترین 24، قندهار آفتابی بلندترین درجه حرارت 34، پایین‌ترین 21، غزنی نیم آفتابی بلندترین درجه حرارت 22، پایین‌ترین 9. تشکر از همراهیتان با خبرهای آریانا.